درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 65مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و این قسمت 25مین بخش از داستان سیاوش است که با پدر هومر تا الان 24 قسمت رو پر کردیم. این قسمت 25. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر همه فرزندان نیکسرشت ایران بانوی گران ارج که نیایش‌سو یا قبلگاه همه ایرانیان آزاده است. پیش از پرداختن به دنباله داستان سیاوش میخواهم به یکی دو کرانه از گرفتاری‌های امروز خودمان نگاهی داشته باشیم. خمینی گجستک از نخستین روزهایی که پای آلوده به ننگش را بر خاک پاک ایران گذاشت گفت ملی‌گرایی خلاف اسلام است و شگفتا که این تنها سخن درستی بود که آن پتیاری اهرمنزاد در زندگانی دراز و آلوده به ننگ خود بر زبان آورد. چند سال پیش در نوشتاری زیر نام چرا نمیتوان هم ایرانی بود و هم مسلمان راستینگی این سخن خمینی را نشان دادم. امروزه هر آزاد اندیش ایرانی به این گامه از آگاهی رسیده است که دو نهاد اسلام و ایران در هیچ کرانه‌ای با هم سر سازگاری ندارند. فرهنگ ایران جان را مقدس می شمارد و از زبان فردوسی می گوید میازار موری که دانه کش است که جان دارد و جان شیرین خوش است. ولی دین زندگی سوز اسلام در سوره های گوناگون قرآن مانند توبه، محمد، انفال، احزاب، نساء، فتح و بقره و در بیش از 20 آیه گوناگون فرمان کشتن و دست و پا بریدن و با آتش کشیدن و خون ریختن و گردن زدن و آزردن جان میدن. یکی دیگر از شرم‌آورترین بدآموزی های اسلام و مسلمانی بیوطنی و پشت کردن به ارزش‌های میهنی و سرزمینی است. شوربختانه در این زمینه اسلام تنها نیست. کمونیست های پشت به میهن کرده نیست در میهن ستیزی هیچ کم از مسلمانان ندارند. بخشی از سروده دوزخ نشین ایران ستیزی به نام شیخ بهایی را برای شما میخوانم تا بیخوبون این دامچالی سیاه روزگاری که امروزه گرفتارش گشته ایم را بهتر بشناسیم. میگوید این وطن مصر و عراق و شام نیست. ببینید همینجا وطنهای زمینی هم برای این پتیاره تنها مصر و عراق و شام است. هیچ نامی از ایران نیست. این وطن مصر و عراق و شام نیست. این وطن شهری است کان را نام نیست. زان که از دنیاست این اوطان تمام. همه این میهنها سرزمینها وابسته به این گیتی هستند. زان که از دنیاست این اوطان تمام. مدح دنیا کی کند خیرالانام. خیرالانام برنامه‌ای است که مسلمانان به محمد دادند. میگوید محمد کی گفته است که شما دل ببند به این جهان. حب دنیا هست رأس هر خطا. از خطا کی می شود ایمان عطا. ببینید از دید این گجستک دوزخ نشین دلبستگی به ارزش‌های این جهانی خطاست. مسلمان باید پشت به گیتی و روی به آرمان شهر نیرنگ و دروغ و روسپیخانه ای داشته باشد که الله و رسول برایش فراهم ساختند. ای خوشان کو یابد از توفیق بحر کاورد رو سوی آن بینام شهر. تو در این اوطان غریبی ای پسر او به قربت کرده ای خاکت پسر. خاکت پسر که دلبسته مهر میهن شده ای.
که به ایران دل بستی. میهن راستین تو آن ناکجا آباد دروغی نیست که در آن نه کار میکنی، نه دچار رنج میشوی، نه میکاری، نه درو میکنی، نه میریسی، نه میبافی، نه میدوزی، نه میسرایی، نه مینویسی، ولی زیباتر از گلهای این جهانی پوشانده میشوی. هزاران دوشیزه زیبا رخسار پری پیکر و پسر بچه های نازک اندام که تنشان از ماروارید هم زیباتر است برای تنامیزی با تو آماده اند و اینها پیاپی جام می به دستت میدهند و مانند ابر بهاری از انگبین بهشتی در دهانت میریزند تا کامت را همیشه شیرین نگه دارند. خاکت پسر که این همه داده های الله و رسول را رها کرده ایم و به مهر میهن دل بسته. میهن چیست جز مشتی آب و خاک بی ارزش؟ چنین آب و خاکی بی ارزش هر چه ویرانه تر بهتر، از دید خیرالانام، از دید پیامبر، از دید الله و رسول و مسلمانان باورمند. آنقدر در شهر تن ماندی اسیر، کان وطن یک باره رفتت از ضمیر. رو بتاب از جسم و جان را شاد کن، موطن اصلی خود را یاد کن. زین جهان تا آن جهان بسیار نیست، در میان جز یک نفس در کار نیست. یک نفس، تنها یک نفس میان تو و آن روسپیخانه الهی یک بازه هست. اگر در راه الله و رسول بکشی یا کشته شوی، همین که چشم است این دیر خراب آباد فرو بستی، در همان دم در روسپیخانه الهی و در آغوش حوریان بهشتی چشم خواهی گشود. تا به چند ای شاه باز پرفتوح، بازمانی دور از اقلیم رو. حیف باشد از تو ای صاحب هنر، کاندر این ویرانه ریزی بال و پر. ببینید در اینجا آماج از هنر نگارگری و خنیاگری و آفرینش زیبایی نیست. در فرهنگ الله و رسول، در فرهنگ اسلام و مسلمانی، هنر یعنی سربریدن، هنر یعنی کشتن، دست و پا بریدن، چشم از چشم خانه کندن، غارت کردن، چاپیدن، اختلاس کردن. این آن هنری است که ملایان و مسلمانان راستین مانند داعش و بوکو حرام و طالبان و حزب الله و آخوندها و سران سپاه ننگین دامن اسلامی به فراوانی از آن برخوردارند. تا به کی ای هدهد شهر سبا، در غریبی مانده باشی بسته پا؟ تا به کی میخواهی تن بی ارزشت را چرب و شیرین بدهی در این گیتی، در این ایران؟ تا تو تن را چرب و شیرین میدهی، گوهر خود را نیابی فربهی. برو تنی چند از مردمان روی زمین را بکش، برو داراییشان را بچاپ، به زنان و دختران و پسر بچه هاشون تجاوز کن تا در درگاه الهی به بزرگی پذیرفته بشوی. به این میگوییم جهاد فی سبیل الله. اگر هم در این راه کشته شدی چه بهتر. در همان دم که نخستین چکی خونت بر زمین افتاد، دسته دسته زنان گلندام از روسپیخانه الهی به پیشبازت خواهند شتافت و با سلام و صلوات تو را بر تخت و خوشباشی همیشگی خواهند نشاند. جهد کن، این بند از پای باز کن، بر فراز لامکان پرواز کن. تا به کی در چاه طبعی سرنگون، یوسف بیا از چه برون. تا عزیز مصر ربانی شوی، واریهی از جسم و روحانی شوی. آموزی ها این کم است. آموزی های الله و رسول، آموزی های اسلام و مسلمانی که میهن ما را امروزه دچار این دامچالی سیه روزگاری کردند. امیدوار باشیم که در آینده
خردگیران و ناباوران بتوانند آزادانه در برابر دوربین‌های تلویزیونی به خردگیری از این گونه یاوه‌های زندگی سوز بنشینند و پرده از این همه دروغ و فریب و نیرنگ دینکاران جهانسوز بردارند. به بهانه یا به دستاویز سکولاریسم آزادی بیان نکنیم، این کار پنهان نکنیم، پرده برداریم از روی این گنداب. اکنون بپردازیم به دنباله داستان سیاوش. در نشست پیشین تا آنجا خواندیم که سیاوش پس از همپرسگی با اخترشناسان به پیران گفت بدا که من از ساخته های خود بهره نخواهم برد. زود خواهد بود که به دست بدخواهان دشمنش کشته خواهم شد. تو ای گرد پیران بسیار هوش، بدین گفته ها پهن بگشای گوش. فراوان بدین نگذرد روزگار، که بر دست بیدار دل شهریار. شوم زار من کشته بر بیگناه، کسی دیگر آید بر این تاج و گاه. تو پیمان همی داری و رای راست، ولیکن فلک را جز این است خواست. ز گفتار بدگوی و از بخت بد، چنین بیگنه بر سرم بد رسد. به ایران رسد زود این گفتگوی، کس آید به توران بدین جستجو. برآشوبد ایران و توران به هم، ز کینه شود زندگانی دژم. پر از جنگ گردد سراسر زمین، زمانه شود پر ز شمشیر کین. بسی زرد و سرخ و سیاه و بنفش، کز ایران به تورا ببینی درفش. بسی غارت و بردن و خواسته، پراکندن گنج آراسته. بسا کشورا کان به پای ستور، بکوبند و گردد به جوی آب شور. سپهدار توران ز کردار خویش، پشیمان شود هم ز گفتار خویش. پشیمانی آنگه ندارد سود، که برخیزد از بوم آباد دود. از ایران و توران برآید خروش، جهانی ز خون من آید به جوش. پیران با شنیدن این گونه سخنان هراسانگیز به اندیشه فرو می رود و با خود می گوید اگر پیشبینی اخترشناسان راست باشد، خون همه رزماوران ایران و توران و خون چنین شهزادی بیگناه به گردن من خواهد، چرا که من بودم که زمینه مانشگزینی و ماندگاری سیاوش در توران زمین را فراهم آوردم. به دل گفت با درد و رنج و خروش، که گر این سخن راست باید راست گوید. همی از این نیز کژی نجوید همی، یعنی اگر این سخنی که گفت راست گفته باشد و کژ نگفته باشد، من او را کشیدم به توران زمین. پراکندم من در جهان تخم کین. کنون چون شنیدم درست است آن، بجز راست با من نگفته است آن. ولی سرانجام به این اندیشه دل خوش می کند که شاید سیاوش دلش برای میهن و برای پدر و دوستانش تنگ شده و از روی دلتنگی چنین می اندیشد. چو از پشت اسپان فرود آمدند، ز گفتار یک باره دم برزدند. یکی خوان زرین بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. دهان از سخن بستند، در این زمینه هیچ نگفتند، نشستند به مینوشی و خوشباشی. اکنون میپردازی به دنباله داستان. ببودند از این گونه یک هفته شاد، ز شاهان گیتی گرفتند یاد. این نکته شایان ژرفنگری بسیار است که ز شاهان گیتی گرفتند یاد، یعنی پای خان نشستند به مینوشی و خوشباشی، ولی سخن است از شاهان به میان آورد، شاهان پیشین. این نشان میدهد که ایرانیان در هر پایگاهی که بودند، اگر پادشاه، شاهزاده، فرمانده ارتش، رزمجو، سرباز، هرچه که بودند، در هر پایگاهی
گرایش بسیار به شناخت تاریخ و کارنامه نیاکان خود داشتند. امروزه اگر این گرایش در میان ایرانیان به ویژه در میان جوانان فرو کاسته است، به باور من انگیزه آن را باید در کارنامه نه چندان درخشان 1400 سالی این سرزمین جستجو کرد. جوان امروز ایرانی در سیاهچال هزار توی اسلام و مسلمانی و در سایه‌سار ننگین 1400 سال فرمانروایی ترکان و تازیان در پی کدام گوهر گرانبها باید بگردد تا آن را گردن‌آویز خود کند و به آن ببالد. بیراه نیست که می‌بینیم جوانان امروز به جز کوروش و داریوش و سازندگان تخت جمشید و تنی چند از شاهان اشکانی و ساسانی دلبستگی چندانی به بررسی کارنامه نیاکانشان نشان نمی‌دهند. در تاریکی هراسناک 1400 سال گذشته چهره‌های درخشانی مانند یعقوب لیث صفار، بابک خرمدین، نادرشاه افشار، رضاشاه بزرگ رخ نشان دادند، ولی بودن این تکدانه‌ها در کارنامه 1400 سال بردگی و بندگی تازیان بیابانگردی بی فرهنگ نمیتواند روشنی بخش دل جوان امروزی باشد و او را دلبسته تاریخ نیاکان کند. در پی یورش تازیان مسلمان و به خاک افتادن درفش کاویان بر زمین، انگاری که دفتر سربلندی و نازش ایرانیان هم بسته شد. جوان ایرانی به چه چیز باید برسد؟ به اینکه مشتی عرب بیابانگرد مسلمان بی فرهنگ مانند دیوان آمدند، در سرزمین اهوراییش آسیاب‌های خون به پا کردند، پدرانش را کشتند، به مادران و خواهرانش دستیازی کردند، پسر بچه‌های ایرانی را اخته کردند و در بازارهای برده فروشی به نام غلام بچه برای کامجویی‌های جنسی فروختند. سپس‌تر ترکان غزنوی آمدند، آنچه را که از آبرو و والامندی ایرانی بر جای مانده بود در گذرگاه بادهای توفنده گذاشتند. در پی آنها مغولان آمدند. هنوز خون ایرانی بر این خاک نخشکیده بود که شاه اسماعیل یکم با به خر کشیدن زنان و دختران و تجاوز گروهی پسران جوان ایرانی در برابر پدر مادرانشان آیین شرم‌آور شیعه‌گری را بر مردم ایران چیره گرداند. در پی خاندان آخوند پرور و شیعه گستر صفوی فرمانروایی شرم‌آور چند صد سالی خاندان قاجار و واگذاری بخشای بزرگی از ایران برابر دو پیمان نامه ننگین گلستان و ترکمنچای و دولت همیشه تجاوزگر روسیه، پس از گذر از این همه سیاهی و تباهی تا آمدیم در چرخه کوتاه شاهان پهلوی چشم باز کنیم و سری در میان ملت‌های سربلند جهان برافرازیم. دو نیروی اهریمنی سرخ و سیاه دست به دست هم دادند و بنیاد بهزیوی ما را برانداختند. در سرزمینی که پیش از یورش ننگین تازیان مسلمان، سرزمینی که شب چراغ روزگاران بود، به کدام ارزش سیاسی و تاریخیش میتوان نازید؟ چو ضحاک شد بر جهان شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگاری دراز. نهان گشت کردار فرزانگان، پراکنده شد کام دیوانگان. هنر خوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. شده بر بدی دست دیوان دراز، به نیکی نرفتی سخن جز براز. این ضحاک 3 بار به ایران آمد. یک بار در روزگار باستان که بر جای جمشید نشست، دومین بار در ریختار اسلام و مسلمانی رخ نشان داد و سومین بار در پیکر کژ و کوژ خمینی بر سرنوشت ما چیره گشت. ولی در روزگار سیاوش چنین نبود.
سیاوش می توانست با پیران درباره هوشنگ و طهمورث و جمشید و فریدون و منوچهر و کیقباد سخن بگوید و در پرتو نام پادشاهان پیشدادی و کیانی بنازد و سر برافرازد. در اینجا میرسیم به فرستادن افراسیاب پیران را به کشورها برای گرد آوردن باج سالانه یا باج سالانه. به هشتم یکی نامه آمد ز شاه، یعنی روز هشتم یکی نامه آمد ز شاه به نزدیک سالار توران سپاه، یعنی نامه از افراسیاب برای پیران فرمانده سپاه توران، که از اینجا برو تا به دریای چین سپاهی ز گنداوران برگزین. گنداوران یعنی دلاوران، رزماوران، دلیران و پهلوان. سپاهی از این بزرگان برگزین، همی رو چنین تا سر مرز هند، از آنجا گذر کن به دریای سند. دریای سند یا سند هر دو گویش درست است، همان رود سند است، رود بزرگی که از دره همالیا و قراقرم سرچشمه میگیرد و از جلگه سند میگذرد. این رود سند درازترین و پر آبترین رود و یکی از سه رود بزرگ هند است. دو رود دیگر، یکی رود گنگ و دیگری براهما پوترا هستند. درازای رود سند نزدیک به 3200 کیلومتر است. به یاد داشته باشیم که در شاهنامه رود همان دریاست، مانند آمودریا و سیردریا که دو رود سیحون و جیحون هستند، و دریا گاه به جای رود گفته شده است، مانند دریای سند که همان رود سند است. میخوام بگویم که دنبال دریا نگردید، سخن از همون رود سند است. همه باج کشور سراسر بخواه، بگستر به مرز خزر در سپاه. برآمد خروش از در پهلوان، ز کوس و تبیره زمین شد نوان. کوس و تبیره همان طبل است و نوان یعنی جنبان. از صدای کوس و تبیره زمین جنبان شد، به خود لرزید. ز هر سو سپاه انجمن شد به اوی، یکی لشکری گشن پرخاشجوی. گشن یعنی انبوه، پرشمار. چو آمد به درگاه پیران سپاه، همی رفت از آن سو که فرمود شاه. به نزد سیاوش بسی خواسته، ز دینار و اسبان آراسته. به هنگام پدرود کردن بماند، به فرمان برفت و سپه را براند. پدرود کردن یا بدرود کردن یا بدرود گفتن یعنی خدا نگهدار گفتن. با هم به یکدیگر خدا نگهدار گفتن، از یکدیگر جدا شدن. در اینجا میرسیم به ساختن شهری که سیاوش در توران بساخت و با نام سیاوشگرد در کارنامه ایران ماندگار شد. میتوان گفت شاید در کارنامه جهان. هیونی ز نزدیک افراسیاب، چو آتش بیامد به هنگام خواب. هیون را بارها گفته بودم که همان اسب است یا شتر. هر دو را هیون گفتند. در شاهنامه هم بارها هیون گاه برای اسب و گاه برای شتر به کار رفته است. یکی نامه نزد سیاوش به مهر، نوشته به کردار روشن سپهر. یک نامه بسیار مهرآمیز سیاوش نوشت برای افراسیاب نوشت برای سیاوش که تا تو برفتی نیم شادمان، که تا تو برفتی نیم شادمان، از اندیشه بی غم نیم یک زمان. زمانی که مرا رها کردی و رفتی، انگاری که همه شادمانی مرا با خود بردی. یک زمان شادی در دلم نمی نشیند. ولی چون من در خور رای تو، به توران بجستم همی جای تو.
خور رای تو یعنی برازندی خواست و آهنگ و ارادی تو، برابر پسند تو، آنچه که تو پسندیدی من همه را به تو واگذاشتم. گر آنجا که رفتی خوش و خرم است، چنان چون بباید دلت بی غم است، بدان پادشاهی کنون باز کرد، سر بدسگال اندر آورد به گرد. پادشاهی در اینجا یعنی فرماندو به سرزمین های زیر فرمان. سخن بسیار مهرامیز است و بیریا از سوی افراسیاب. کمترین نشان ریا در این نامه، در این سخن نیست. نشان میدهد که افراسیاب به راستی دلباخته پسر خود، پسر ناتنی خود سیاوش است، به او مهری پدرانه دارد. بسیار مهرامیز است. افراسیاب در پیام مهرامیز به سیاوش میگوید از هنگامی که تو از نزد ما رفته ای، شادزیوی و بهروزگاری ما را هم با خود برده ای. به یاد سروده ای از سروده های روزگار جوانی خودم افتادم. این را میتوان گفت که روزگار افراسیاب هم چنین بود. بی تو بام آسمان تاریک، بی تو راه زندگی باریک، بی تو روزانم سراسر غم، بی تو شام من همه ماتم. بی تو کوه غم بر روی سینه دارم من، بی تو جانی وحشی و پرکینه دارم من. با تو بام آسمان روشن، با تو راه زندگی گلشن، با تو روزانم سراسر شور، با تو شام من همه پرنور. با تو کوه غم بر روی سینه ام هیچ است، با تو این غم دیرینه ام هیچ است. با تو تابان همچون ناهیدم، با تو جاویدم. افراسیاب یک بار دیگر پاکدلانه مهر خود را بدین گونه به سیاوش می نماید و خواهان دیدار و همنشینی او می شود. دلم تنگ شده است برای تو. گر آنجا که رفتی خوش و خرم است، چنان چون بباید دلت بی غم است، بدان پادشاهی کنون باز کرد، سر بدسگال اندر آورد به گرد. بدسگال یعنی بداندیش، دشمن، ستیهنده. و اندر آورد به گرد یعنی سر دشمنان را بر خاک بیندازد. سپهبد بنه برنهاد و برفت، بدانسان که سالار فرمود تفت. بنه برنهاد یعنی ساز و برگ و خاربار و بایسته‌های دیگر را بار شتران و اسبان کرد. 1000 اشتر بختی سرخ موی بنه برنهادند با رنگ و بوی. اشتر بختی گونه شتر نیرومند و درازگردن است که بیشتر در خراسان دیده می شود. آن را اشتر خراسانی هم گفتند. 100 اشتر ز گنج و درم بار کرد، 40 را همه بار دینار کرد. از ایران و توران گزیده سوار، برفتند شمشیرزن 10,000. به پیش سپاه اندرون خواسته، کژاوه و خوبان آراسته. ز یاقوت و پیروزی شاهوار، چه از طوق و از تاج و از گوشوار. چه عنبر چه داربوی و مشک ختن، چه دیبا و چه از جامه های کهن. ز مصری و چینی و از پارسی، همی رفت با او شتروار 30. شتروار یعنی بار شتر، باری که شتر میتواند بردارد. نهادند سر سوی خرم بهار، سپهدار و آن لشکر نامدار. چو آمد بدان جایگه دست آخت، 2 فرسنگ بالا و پهناش بساخت. دست آخت یعنی دست زد، دست به کار شد، دست یازید. ز ایوان و میدان و کاخ بلند، ز پاریز و از گلشن ارجمند. به ایوان نگارید چندی نگار. اینها گزارش
شهری است که میسازد، شهر دیگری است که نامش سیاوشگرد یا سیاوشگرد خواهد بود. این ساخت این شهر را گزارش میکنم. به ایوان نگارید چندی نگار، ز شاهان و از بزم و از کارزار. نگارید یعنی نقش زد، نگارگری کرد، کنده‌کاری کرد، نقاشی کرد، هنر و زیبایی به کار برد. نقش شاهان و بزرگان را در هنگام بزم و رزم بر آسمانه، بر سقف و بر در و دیوار کاخها نگارید، زنده کرد. نگار سر و تاج نگارید با یاره و گرز و گاه. در کاخی که برای خود ساخت، فرتور یا تندیس کاووس را با آن تاج و تخت شاهانه بر در و دیوار کاخ نقش زد. یاره یعنی سینه ریز، سینه بند، گردن بند، دست بند. ببینید با همه رنجشی که از پدر دارد، ولی چهره و پیکر او را بر در و دیوار کاخ خود می نگارد. برای تخت او رستم پیلتن، برای تخت کیکاووس، تختی برای کیکاووس نگارگری کرد بر در و دیوار، و در کنار تخت او، تخت کیکاووس، رستم پیلتن، همان زال و گودرز و آن انجمن. همه این پهلوانان دربار ایران را در کاخ خود نگارید، پیکر داد. دگر سو افراسیاب و سپاه، ببینید همه را با هم آشتی داد در کاخ خود روی در دیوار. از یک سو کیکاووس، رستم، زال، گیو، پهلوانان ایران، گودرز. از سوی دیگر سو افراسیاب و سپاه، چو پیران و گرسیوز کینه‌خواه. افراسیاب و برادرش گرسیوز و پیران فرمانده سپاه توران زمین و دیگر پهلوانان توران زمین. به ایران و توران بر راستان، شد آن شهر خرم یکی داستان. بر راستان یعنی نزد راستان و بزرگان، نزد همه بزرگان سرزمین ها این شهر پر آوازه شد. بر گوشه ای گنبدی ساخته، سرش را به ابر اندر افراخته. نشسته سراینده رامشگران، همه جا ستاده گوان و سران. گوان و سران یعنی پهلوانان، رزماوران و بزرگان کشور. سیاوخش گردش نهادند نام. شهر که به فرجام رسید، ساخته شد. خیابان‌ها و کاخ‌ها و بازار و همین اینها که ساخته شد، نامش را گذاشتن سیاوخش گرد یا سیاوخش گرد، هر دو گویش درست. سیاوخش گردش نهادند نام، همه مردمان زان به دل شادکام. چو پیران بیامد ز هند و ز چین، یاد داریم که پیران به فرمان افراسیاب رفت که باج و ساو سالانه را از سرزمین ها بستاند. پس از سیاوش جدا شد، رفت و کارش را انجام داد. به هنگام بازگشت چو پیران بیامد ز هند و ز چین، سخن رفت از آن شهر با آفرین. خنیده به توران سیاوخش گرد، کز اختر چنین کرده شد روز ارد. خنیده یا خنیده که با هر دو گویش درست است، یعنی نامور شده، بلند آوازه شده، جهانگیر شده. و روز ارد که در شاهنامه گاه با گویش ارد هم آمده، نام روز 25 از هر ماه خورشیدی در گاه شمار اوستا است. همین نکته هم نشان دهنده رویکرد فردوسی، این بزرگ مرد تاریخ اندیشه به فرهنگ ایران شهری و پشت کردن به ارزش‌های اسلام و مسلمانی است. پیش از یورش تازیان بیابانگردی بی فرهنگ به نیابوم اهورایی ما، ایرانیان از دو گاه شمار بهره می بردند، یکی میترایی و دیگری اوستایی. در گاه شمار میترایی که پیشینی آن به پیش از هخامنشیان میرسد، نام هر یک از روزهای هفته
برگرفته از نام یکی از روشنان آسمان بود. نخستین روز هفته کیوانشید، پرتو ستاره کیوان که امروزه از روی خودباختگی میگوییم شنبه. مهرشید، فروغ یا پرتو مهر، و میدونیم که خورشید همون مهر است. در زبان انگلیسی هم ساندی یا خورشید روز گفته می شود و نشان دهنده گسترش آیین مهری در اروپا است که اروپایی ها هم این روز را ساندی گفتند، روز خورشید. مهشید یا فروغ ماه که در زبان انگلیسی هم باز ماندی از همین ریشه است. و بهرامشید یا سه‌شنبه، پرتو ستاره بهرام. تیرشید، چهارشنبه، برگرفته از نام تشتر، ستاره بارانزای تیر. ارمزد شید، پرتوی از بیشمار پرتوهای خداوندی. ناهید شید، برگرفته از ستاره ناهید یا زهره که نماد ایزدبانو اردویسار آناهیتاست. پس از اسلام نام زشت جمعه بر جای این روز نشست. با روی کار آمدن اردشیر یکم هخامنشی، گاه شمار دیگری به نام گاه شمار اوستایی در ایران به کار گرفته شد و در روزگار ساسانی بر جای گاه شمار آیینی پیشین نشست. در این گاه شمار هر ماه 30 روز شمرده میشد و هر روز نام ویژه خود را داشت. شنبه و یک شنبه و دوشنبه نبود. از روز یکم تا روز هفتم نام 7 امشاسپند و 23 روز دیگر نام 23 ایزد بود. نخستین روز هر ماه نامش بود ارمزد، نام خداوند جان و خرد. روز دوم بهمن یا همون خرد نیک. روز سوم اردیبهشت، هنجار هستی و بهترین راستی. روز چهارم شهریور، شهریاری برتر. روز پنجم سپندارمز که همان مادر زمین است. روز ششم خرداد، نماد رسایی یا کمال. روز هفتم امرداد، نماد بیمرگی و جاودانگی. امروز به نادرست میگوییم مرداد، امرداد. روز هشتم دیب آذر. روز نهم آذر. روز دهم آبان. روز 11 خور یا خورشید. روز 12 ماه. روز 13 تیر. روز 14 گوش یا گاو. روز 15 دیبه مهر. روز 16 مهر. روز 17 سروش. روز 18 رشن. روز 19 فروردین. روز 20 فرهرام. روز 21 رام، نام ایزد رامش و شادمانی. روز 22 باد یا هوا. روز 23 دیبدین. دی یکی از نامهای خداوند و دین همان وجدان یا چشم خورشیدگونی درونبین است. روز 25 ارد، نام ایزد دارایی و توانمندی. روز 26 اشتات یا راستی. روز 28 زامیات یا زمین. روز 29 مهرسپند یا گفتار نیک و روز 30 هر ماه انیران یا انارام، فروغ و روشنایی بی‌پایان. فردوسی در گرامینامه خود هرگاه خواسته است از روز ویژه‌ای نام ببرد از این نام ها بهره گرفته است. برای نمونه همین روز ارد. سر آمد کنون قصه یزدگرد، به ماه سپندار مز روز ارد. ببینید چگونه واژگان درست پارسی را به کار برده است. به ماه سپندار مز روز ارد. یکی شارستان نام شاپور کرد، برآورد و پرداخت در روز ارد. آنجا بود ارد، اینجا شد ارد. چرا؟
برابر آهنگ سروده خود. باز هم روز ارج، نمیگوید چهارشنبه، پنجشنبه. اون واژگان پسا اسلام را به کار نمیبرد. باز هم میگویید فردوسی مسلمان بود که تاج کیان یافت از یزد گرد، به ماه سپندار مز روز ارج. یا جای دیگری، به ماه خجسته به خرداد روز، به ماه خجسته به خرداد روز، به نیک اختر و فال گیتی فروز. پافشاری بر این نکته را از این روی بایسته دیدم همیهنانم که جوانان خوب میهنم که امروزه روی به میهن و پشت به دشمن دارند بکوشند که واژگان پارسی را جایگزین واژگان تازی، نامهای خوشاهنگ ایرانی را جایگزین نامهای تازی، جشنها و شادروزهای ایرانی را جایگزین سینه زنی و غم زنی و گل به سر مالی در سوی بزرگترین دشمنان میهن خود کنند و به جای به کارگیری نامهای روزهای هفته از نامهای ایرانی در گاهشمار مهری یا گاهشمار اوستایی بهره گیرند. برگردیم به شاهنامه. خریده به طولان سیاوخش گرد، که زختر چنین کرده شد روز ارج. از ایوان و کاخ و از پالیز و باغ، ز رود و ز دشت و ز کوه و ز راغ. شتاب آمدش تا ببیند که شاه، چه کرد اندران مایه ور جایگاه. هر آن کس که او از در کار بود، بدان بزم با او سزاوار بود. از در کار بود یعنی شایسته و سزاوار بود. هزار از خردمند مردان گرد، چو هنگامه رفتن آمد ببرد. یعنی هزاران تن از مردان شایسته را به هنگام رفتن با خود ببرد. چو آمد به نزدیک آن جایگاه، سیاوش پذیره شدش با سپاه. همین که پیران نزدیک شد به سیاوش کرد و آگهی رسید به سیاوش که پیران در کار رسیدن به شهر است، سیاوش به پیشواز او شتافت. سیاوش پذیره شدش با سپاه. چو پیران به نزد سیاوش رسید، پیاده شد از دور کو را بدید. ببینید پیران پیر است، فرمانده سپاه توران زمین است، ولی در گرامی داشت شاهزاده ایرانی که جوانی است، شاید پیرامون اکنون شده باشد پیرامون 20 ساله. همین که از دور چشمش میافتد به سیاوش، از اسب پیاده می شود. پیران فرمانده سپاه توران زمین، بزرگ مرد، پیاده می شود در گرامی داشت این جوان. و سیاوش همین که چشمش به پیران میافتد، او نیز همین کار میکنه. سیاوش فرود آمد از نیل رنگ، پیاده گرفتش به آغوش تنگ. نیل رنگ اشاره است به اسب سیاوش که به همین رنگ بود. بگشتند هر دو بدان شهر باز، سیاوخش و پیران گردن فراز. بگشتند بر گرد آن شارستان، که بود پیش از این خارستان. جایی که خارستان بود اکنون شده است شهرستان. سراسر همه کاخ و ایوان و باغ، همی تافت هر سو چو روشن چراغ. سپهدار پیران ز هر سو براند، بسی آفرین بر سیاوش بخواند. بدو گفت که از فر و برز کیان، نبودید با دانش اندر میان. چو آغاز کردی بدین گونه جای، که جا آمدی جان زین سان به پای. بماناد تا رستخیز این نشان، میان دلیران و گردن کشان. پسر بر پسر همچنین شاد باد، جهاندار و پیروز و فرخ نشاد. چو یک بهره از شهر خرم بدید، به ایوان و باغ سیاوش رسید. به کاخ فرنگیست بنهاد روی، چنان خرم و شاد و دیهیم جوی.
پذیره شدش دختر شهریار، بپرسید و دینار دادش 1000. جریده همان دخت خورشید روی، چو سروی به بالا چون مشک موی. به پیش پدر رفت با او به هم، پرستار بسیار با بیش و کم. چو بر تخت بنشست و آنجای دید، پرستنده بسیار بر پای دید. پرستنده را پیشتر گفته بودم که همان پیشکار یا خدمتکار است. بر آن نیز چندی ستایش گرفت، جهان آفرین را نیایش گرفت. از آن پس به خوردن گرفتند کار، می و خوان و رامشگر و میگسار. ببودند 1 هفته با می به دست، گهی خرم و شاد دل گاه مست. به 8م رهاورد پیش آورید، همان پیشکش ها بر او چون سزید. ز یاقوت و از گوهر شاهوار، ز دیبا و از تاج گوهرنگار. ز دینار و اسپان به زین خدنگ، به زرین ستام و جناق پلنگ. جناق پلنگ برآمدگی پیش زین اسب است که از استخوان پلنگ می ساختند یا با پوست پلنگ می پوشاندند. فریگیس را افسر و گوشوار، همان یاره و طوق گوهرنگار. افسر همان تاج و یاره گفته بودم سینه ریز یا دستبند است. بداد و بیامد به سوی ختن، ابا لشکر نامدار ارجمند. در برخی از نسخه ها آوردند همی رای زد شاه با انجمن. اگر در نسخه‌ای که شما در دست دارید چنین است، بیگمان نادرست است، چرا که در اینجا شاهی در کار نیست تا با انجمن بزرگان به هم پرسگی بنشیند. نه پیران و نه سیاوش هیچ کدام پایگاه پادشاهی ندارد. از این رو میگویم که آن اگر چنین سخنی در نسخه‌ای که شما در دست دارید هست، این رو کنار بگذارید. آن که به سوی ختن می رود پیران است، نه شاه توران زمین. خب افشین جان، گمان میکنم دنباله داستان رو بگذاریم برای نشست آینده، بیش از این زمان نگیریم که مایه افسردگی خواهد شد. گمان میکنم. بله، من یه چند تا سوال داشتم، از همین آخر شروع میکنم. گفتین که یاره یعنی سینه‌ریز و دستبند. بله خیلی قشنگ. بله، نه دستبنده که میبندن میپرن به زندان، نه دستبند مثلا برای زیبایی، دستبندی که برای آرایش. بله. خب چون دستبند واژه قشنگی نیست واقعا دستبند، ولی اگه یاره پس میشه به جاش یاره استفاده کرد. بله یاره فارسی است. بعد افسرم تاج مثلا خانوم هاست یا کلا تاجه؟ هر تاجی میتونه تاج هم بر سر زن می نشیند و هم بر سر مرد می نشیند. افسر تاج است. بعد عرضم به خدمتتون که این روزها رو خیلی خوب سپاسگزارم که این روزها رو گفتین، خیلی قشنگ و زیبا بود. فقط خواستم ببینم که روز 31 اسم نداشته، یعنی اون موقع اصلا تقریبا 30 روز. خب پس اون یه روز اضافه چی میشه؟ 5 روز اضافه می اومده. 5 روز رو اون رو میگفتن، نام دیگری براش میگذاشتن و روزهای دیگری نام دیگری داشتن. یعنی مثلا پس سال همون 365 روز بوده. 365 روز بود، ولی هر ماه 30 روز شمرده میشد. 5 روز جداگانه حساب میکردن. درسته که یعنی حرکت نکنه سال. این زمان بود تا میرسیم به روزگار خیام، که در روزگار خیام همه چیز خیام میذاره زیر میز. بله مثل همه کارهای دیگه. شاید شماری پدید میآورد که به باور من گرانمایه ترین گاه شمار هست در کارنامه. درست. بله عرضم به خدمتتون که بعد اشاره کردیم به تاریخ که الان مثلا جوانان شاید نمیرن به طرف تاریخ و اینا. حالا من بهتون این مژده رو بدم که اتفاقا جوانان دارن میرن به طرف تاریخ، چون تاریخ حالا سوای از این که چه اتفاقی توش میفته پر از درسه. یعنی مثلا ما باید بریم تاریخ رو بخونیم تا بفهمیم که چی شد که درفش کاویان به خاک افتاد، چی شد که مغول به ایران مسلط شد، چی شد که
اسلام به ایران مسلط شد؟ چی شد که آخوندها به ایران مسلط شدن؟ اینا تو تاریخ پیدا میکنیم، به جواب سوالامون میرسیم. و امروز به نظر من جوونا دارن میرن اون طرف. حالا اون برداشتی که من داشتم از پژوهش در تاریخ همین بعد از اسلام، تو همین 1400 ساله که انقدر ایران دروازه‌خون شد، این بود که به نظر من مردم ایران مخصوصا مثلا بعد از کتاب آقای زرینکوب دو قرن سکوت، خب خیلی کشت و کشتار میکنن تو ایران و کلی هم کتاب میسوزونن، اصلا فرهنگ ما رو از بین میبرن و مردم ایران مثل اینکه یه چیزی رو گم میکنن و به خاطر همین جایی ندارن که برن به اون طرف. یعنی وقتی هم که مثلا میتونن مسلمانان رو شکست بدن، بیرون بکنن، ولی بلد نیستن چی کار کنن و چه چیزی رو دو مرتبه بنا بکنن. تا اینکه حالا مثلا این بزرگانی مثل فردوسی اینا میان و این شاهنامه رو مینویسن و کسان دیگه زحمت هایی کشیده میشه، ولی خب اونقدر هم گسترش نداشته. یعنی این شاهنامه سینه به سینه یه جوری میچرخه در ایران، ولی خب الان به لطف تکنولوژی و همین اینترنت و اینا و این که ما صدامون راحت‌تر به هم میرسه، خب مردم دارن اونو پیدا میکنن، اون فرهنگ رو پیدا میکنن و اون پیدا شدن این فرهنگه که ما میتونیم ایران رو پس بگیریم و دو مرتبه برگردیم به همون ایران رو برگردیم به همون شکوهش. به نظر من خود شما همیشه اینو گفتین، حتی تو بحثایی که صحبتایی که با هم داشتیم حتی خارج از برنامه، تأکیدتون همیشه روی این فرهنگ بوده و الان هم که کاری که داریم میکنیم واقعا عالیه، این میمونه برای مردم ایران و همینه دقیقاً راز ماجرا، اینی که ما هویتی داریم به خاطر همین فرهنگه. من تو عراق بودم مثلا همین سال 2010-2011، صحبت میشد از کشت و کشتارهایی که اونجا شد و وحشیگری که واقعا شد به مردم عراق، هم خود مردم به هم دیگه کردن، هم از خارج بهشون شد و این به نظر، حالا عراق هم 200 سال از ایران جدا شده، مثلا رفت عثمانی شد و بعدم یعنی هویتشون ازشون گرفتن، از مردمی که اونجا زندگی میکردن هویت گرفتن و این شد که اومدن راحت جنگ شیعه سنی اونجا رو انداختن و بلایی به سر مردم عراق اومد که ببخشید حالا وقتتونم میگیرم. مثلا توی یک کوچه من دیدم اینو، توی یک کوچه دیوار کشیدن که از این ور کوچه به اون ور کوچه تیراندازی نشه. یعنی جنگ داخلی چیز وحشتناکیه واقعا. یا توی این شهر پایتخت عراق بغداد، تمام خیابونا دیوارهای 6 متری، این بلوک‌های سیمانی مثل این بلوک‌هایی که وسط اتوبان میذارن ولی بلند 6 متری، برای اینکه به هم دیگه تیراندازی نکنن و مشکل پیش نیاد. به هر حال مشکلش به نظر من مشکل اصلی همین نبود فرهنگ و گم شدن مردم. فرهنگ که نباشه مردم گم میشن به نظر من. یعنی ما گم میشیم، نمیدونیم بعد چی کار کنیم، کدوم طرفی باید بریم. و سپاسگزارم بابت این وقتی که میذاریم که این سپاسگزارم که این سخن رو پیش کشیدی. شاید انگیزه بشود که در یک نشست دیگری در همین زمینه گفتگو کنیم. حتما. من نمیروم سراغ عراق که در عراق چه شد. البته خیلی خوب شد که این رو گفتی. بله. خورده بر سخن تو نمیگیرم. بسیار بسیار خوب شد که این رو گفتی. ولی ما نگاه کنیم به کشور خود ما. ببینید در بلوچستان امروز چه میگذرد. بله. بلوچستان پاره تن ایران است و کردستان. درست. ولی اون ستمی که مردم درون ایران، یعنی ایرانی بر بخشی دیگر از مردم ایران در بلوچستان روا می‌دارد، به خاطر همین دین شیعه و سنی است. یعنی یک سرباز یا یک افسر یا یک سپاهی یا یک بسیجی خردباخته پیرو آیین ننگین شیعه بر همیهن خود که مذهب دیگری دارد، سنی، از همون دین ایرانسوز اسلام، ببینید چه ستمی روا می‌دارد. یک شیعه بر یک سنی، هر دو ایرانی هست. ولی به جایی که بپردازم به اگر این سنی و شیعه رو از خود رها کنن، یعنی اگر هر دو سو از بند شیعه‌گری و سنیگری رها بشوند و اون هویت ایرانی رو بیابند، یک انسان ایرانی بر یک انسان ایرانی دیگری آن ستم نخواهد ورزید. درست. در کردستان ببینید چرا همین چند روز پیش جوان کرد ما رو به اعدامش کردن. بله. تنها برای اینکه کرد بود.
که کردها رو بترسانند. روزی که کردستان بمباران میشد، از سوی زمان خمینی رو میگویم، از اصفهان، از نجف آباد جوانان ایرانی داوخواهانه میرفتند برای کشتن هممیهنان کرد خود. این شرم‌آور است افشین جان، این شرم‌آور است که یک جوان ایرانی سینه هممیهن خود را بشکافد در راه اسلام و مسلمانی. این ننگ است در این مردم. درست. ننگ است. ولی من به شما مژده میدم که امروز داره عوض میشه. یعنی من دارم نشانه هاشو میبینم که من هم دارم میبینم. بله. من هم میبینم که داره همه چیز دگرگون میشه. بله. ولی این مردم ایران تازه پیدا کردن. به باور من این که گفتی امروز داره عوض میشه، اگر کار بزرگانی که نیستن با ما، مثالی مانند فرود فولادوند، احمد کسروی، کوروش آریامنش، آره دارفک، رضا فاضلی، شایان کاویانی، دکتر پروفسور مسعود انصاری، اگر اینها نبودند و کار نمی‌کردند، جوان امروزی هنوز هم بیدار نمی‌شد. ولی خوشا که اینها بودند. بله. خوشا بودند کسانی که در این راه جان فشاندند، از جان خود گذشتند، ولی زمینه بیداری جوان ایرانی رو فراهم آوردند. درسته. شوربختانه هیچ کدام از کسانی که من نام بردم، همه به جز احمد کسروی، همه یاران نزدیک من بودند. من با غمی بسیار بزرگ از آنها یاد میکنم. کوروش آریامنش، آره دارفک، اینها مردان بسیار بسیار بزرگی بودند. شایان کاویانی که تیکه تیکش کردند، همه اینها کشته شدند. جز چند از اونها مانند رضا فاضلی که او هم با بیماری سرطان خون گذشت، یا پروفسور مسعود انصاری. من امروز که میبینم هنوز هستم، گاهی احساس شرمندگی میکنم. ما افتخار میکنیم که شما هستین و خوشحالیم و خوشوقتیم که شما رو داریم و میتونیم استفاده کنیم. این کاروان سالاران بودند. بله، به هر حال دیگه ایران دیگه. این ببینید، من از گذشته‌های دور هم البته باید یاد کنیم. بله. یعقوب لیث صفارها، بله. خود فردوسی که الان همه کار بزرگی که فردوسی انجام داد. بله. بله، فردوسی یه نفر آدم بود دیگه، یه نفر آدم این کاری کرد. و این عشق ایرانه به نظر من که آدم‌ها رو میاره توی همچین راهی و باعث میشه که همچین کارهایی انجام بدن و به هر حال دارن مردم به نظر من راه خودشون پیدا میکنن. روح ایران شاید داره زنده میشه یه جوری و بعد خوشبین باشیم به آینده، به خاطر اینکه مردم این ایران رو پیدا کردن و خوشبختانه بعد از این 1400 سال متوجه شدن که اصل قضیه مشکل چیه، بعد از چی جداشن، کدوم طرفی برن، جهت رو دارن درست میرن به نظر من. با امید روزای بهتر. سپاس. تا دیداری بعد. بدرود.